درود دوستان نازنینم، یاشار هستم و شما چنل آرتیم یاش تریدر رو دارید میبینید، دانشگاه ارز دیجیتال و فارکس. امروز با یه ویدیوی خیلی جالب اومدم خدمتون و قراره که در مورد ارزش یک اکانت همستر در موردش صحبت بکنیم. هرچند که من تو ویدیوهای قبلی در مورد سازوکار ایردراپ سکایی که قرار همستر بین کاربران پخش بکنه یه حدس و گمانهایی با هم دیگه زدیم. خب اون موقع هنوز کلیدها نیومده بودن و صحبت این بود که احتمالاً 5-6 از تعداد سکا کم بشه و ضرب در پرافیت ها بشه و یه عدد معقولی رو در آورده. اما الان با توجه به اینکه به لیست شدن نزدیک هستیم و از طرفی اومده یک سازوکار جدیدی به نام کلیدها رو اضافه کرده، 100% این داستان عوض خواهد شد. اما این بار میخوایم به کمک یکی از اینفلوئنسرهای معروف حوزه کریپتوکارنسی که خیلی هم تو بحث ایردراپ خیلی فعالیت میکنه که ببینیم نظرش در مورد ارزش یک اکانت همستر به چه صورت هستش رو در موردش بحث و گفتگو کنیم و ببینیم که چقدر به واقعیت نزدیکه و آیا واقعا همچین چیزی امکان پذیر هستش یا نه. دوستان قبل اینکه به این موضوع بپردازیم میخوایم در مورد آخرین اطلاع رسانی پیج رسمی تلگرام همستر بپردازیم که موضوع خیلی مهمی هم اشاره کرده و در مورد همون پلیگراند است. گفته که ما نظرات زیادی رو در مورد پلیگراند دریافت کردیم. احتمالاً خیلی از کاربران در مورد اینکه ما رو اجبار میکنید برای نگاه کردن تبلیغات در موردشون در واقع اعتراضی کردن. خیلی با صراحت واضح گفته که اول از همه شرکت در فعالیت‌های مختلف بر میزان توکنایی که شما دریافت میکنید موثره، اما نه بر روی خود در واقع اون سازوکار توزیع توکن ها. منظورش اینه که اینجوری نیست که اگه شما یکی از اینا رو انجام ندید مثلا به شما توکن نمیدیم. در واقع خیلی به واضح گفته که همه کاربران توکن رو دریافت میکنن، حالا یه مقدار یه عده بیشتر یه مقدار در واقع یه عده کمتر. بعد تو بخش بعدی گفته که هیچ بخش از بازی حالت اجباری نداره و ما این بخش رو به هدف اینکه یه عده از کاربران تازه وارد برای اینکه سریعتر خودشون رو به تعداد توکن‌های بیشتر برسونن این بخش رو اضافه کردیم. در ادامهش دیگه چیز خاصی نگفته. گفته که با تیم تون و بلاکچین تون داریم کار میکنیم تا کارآمدترین راه در واقع فنی رو برای ایردراپ خود در واقع ایجاد کنیم. این توییت های خود پیج همستر کمبات که اشاره داره به پیج همستر فاندر، خب اینا میگن که ما قبلا 2 میلیون دلار رو تو همین هدیه ها سوزوندیم. آدرس تونتون رو در واقع کامنت کنید و همچنین فالو بکنید پیج رو و 24 ساعت بعد آدرس کیف پرودتون چک بکنید. بعد پایینش هم نوشته همستر کمبات لیستینگ دیت و انگاری یه جوری اشاره داره که میشه یه نشونه‌ای از اینکه لیست شدن همستر نزدیک هست و ازش دریافت کرد. ابتدا بریم یک سری به اکانت خود آقای ساتوشی بزنیم. ایشون آقای ساتوشی هستند و اکانتش رو می‌بینید تیک آبی داره و تقریبا 1 میلیون فالوور، 950,000 تا این 100 تا دیگه مونده به 1 میلیون فالوورش رو در واقع کامل بکنه. همونجور که داخل این پیجش بچرخید خیلی فعال هست در حوزه ایردراپ و ایردراپ های معروف رو اومده مورد بررسی قرار داده. مثلا همین ایردراپ در واقع داگز هستش، در مورد خود همین همستر خیلی صحبت کرده. همینجوری بیاید پایین حتی در مورد یس کوین، در مورد کاتیزن، در مورد ممفی، حتی در مورد خود بلوم هم صحبت کرده. اما نکته‌ای که خیلی جالبه اینه که راستش یکی از دوستان یک اسکرین شاتی برای من فرستادن، همونجوری که دارید میبینید، از اکانت ایشون که کاملا بالا مشخصه و داره سازوکار ارزش یک اکانت همستر رو توضیح میده. اما جالبه که در حال حاضر این پست داخل اکانت در واقع ایکس ایشون وجود نداره، مثل اینکه سریعا حالا بعد چند ساعتی دیلیتش کرده این پست رو و میتونه خیلی جالب باشه. اما بریم بررسی بکنیم که آیا یک اینفلوئنسر میتونه اطلاعاتی در مورد همستر داشته باشه یا نه. قبل اینکه اصلا بریم اینو بررسی بکنیم این فرمولایی که اینجا گذاشته چی هستش و در موردش صحبت بکنیم. ببینید دوستان، اگه تو خود سایت همستر قسمت وایت پیپرش برید، حالا
جدا از این که همستر اکثر ایردراپ ها درصدی از در واقع ساپلای خودشون، تعداد سکه هایی که قرار ایردراپ بکنن به پارتنرشیپ ها و اون گروه توسعه دهنده و اینفلوئنسر هایی که بهشون کمک کردن تو این قضیه اختصاص میدن. و توی خود وایت پیپر همستر همونجوری که اینجا میبینید 10 میلیارد تعداد سکه‌شه، توتال ساپلایش هستش و داخل این چارت کاملا مشخصه نوشته پارتنرشیپ حدود 5% قراره به پارتنرشیپ ها و اینفلوئنسر ها اختصاص بده. بنابراین اینفلوئنسر ها احتمالش هست با توجه به اینکه با خود تیم در ارتباط هستن یه سری اطلاعاتی رو داشته باشند. اما اینکه حالا برای چی واقعا این اکانت اومده این پست رو دیلیت کرده، به نظر من 2 تا علت میتونه داشته باشه. حالا شما هم دوستان میتونید در واقع نظراتتون رو تو کامنت بنویسید، خیلی خوشحال میشم و با هم دیگه صحبت بکنیم و به نتیجه برسیم. به نظر من یکی از علتاش شاید این باشه که خود همستر اگر یادتون باشه توی در واقع اکانت رسمی تلگرام خودش همیشه گفته که حتی داخل رودمپش هم اگه شما توجه بکنید نوشته که همیشه دوست داره یه چیزایی به صورت رمز راز قرار در واقع بمونه و دوست نداره که بروز بده قراره در آینده چه اتفاقی میفته. حتی داخل خود رودمپش این در واقع اومده که ما قراره که همه چیز رو در واقع سیکرت نگه داریم، به خاطر همین یه مقدار همیشه دوست داره که همه چیز سیکرت باشه. بنابراین شاید حالا من اینجوری شاید بهش فکر کرد که مثلا آقای ساتوشی اومده این پست رو گذاشته، بعد همستر اومده واکنش نشون داده و ایشون دیلیت کرده. این یک در واقع سناریو و حدس گمان هست و کاملا هم احتمالات و نمیشه گفت واقعا همچی چیزی هست یا نه. و احتمال دوم اینه که اصلا شاید ایشون اینو بر اساس حدس گمان خودش در واقع نوشته و اصلا هیچ ارتباطی بین ایشون و همستر وجود نداره، اینو نوشته بعد دیدین یه مقدار اغراق‌آمیزه کلا دیلیتش کرده. چون اگه الان بریم ببینیم این فرمول رو با هم دیگه حساب بکنیم یه مقدار اعداد ارقامش به نظر من یه مقدار مخصوصا رو قیمت همستر یکم چیز کرده، یه مقدار اغراق‌آمیزه به نظر من. و میریم حالا یه اکانتی رو به صورت متوسط در نظر میگیریم و بررسی میکنیم که ارزش یک اکانت همستر چقدر میتونه باشه. علت سوم و علت که نمیشه گفت، بشه گفت سناریوی سومی که در مورد این اسکرین شات میشه در نظر گرفت، شاید اصلا این اسکرین شات ساختگی باشه، اصلا خود آقای ساتوشی شاید اصلا همچی چیزی رو در واقع نذاشته، همچی پستی رو نذاشته و فقط خواستن که مثلا یک فرمول رو داده باشن بیرون و یک در واقع پستی رو به صورت جعلی از ایشون بیرون داده باشن. فقط حواستون باشه این ساتوشی با اون ساتوشی خالق در واقع بیت کوین فرق داره. همینجوری اسمش رو به صورت استار گذاشته و نیک نیمش خواهد بود و واقعا اسم واقعی ایشون مشخص نیستش. اما بریم سراغ خود پست آقای ساتوشی به اصطلاح، ببینیم که واقعا چی نوشته اینجا. که اول که نوشته incredible، غیر قابل باور نکردنیه، بعد گفته که همستر داره میاد. اولین نکته‌ای که اشاره کرده گفته که 1 آگوست قراره که لیست بشه. 1 آگوست در واقع میشه همون 11 مرداد و تقریبا با خود رودمپی که همستر اعلام کرده گفته ما توی جولای، حالا با 1 روز تأخیر میشه. در مورد بیسیک پرایس همستر صحبت کرده، گفته که همستر میتونه با قیمت $1 در واقع لیست بشه، البته علامت تقریب زده. من به نظر من این $1 یک مقدار اغراق‌آمیز، جلوتر با این فرمول وقتی تعداد سکه رو به دست میاری این عدد خیلی بزرگی میشه و خیلی به نظر من به واقعیت نزدیک نیست. حالا تو پیش فروش ها ما قیمت 30 سنت الی 50 سنت داشتیم، درسته که حالا ما تو پیش فروش ها قیمت 30 سنت الی 50 سنت رو داشتیم، درسته که حالا قیمت پیش فروش این مقدار قیمتش پایین تره و توی لیستینگ این مقدار قیمتش بالاتر میشه، اما به نظر باز این خیلی زیاده با توجه به اینکه مارکت کپ خود توتال ساپلای با توجه به اینکه تعداد سکه‌های همستر 10 میلیارد باشه و
بخوای ضرب در یک بکنی 10 میلیارد مارکت کپ یه مقدار دور از انتظاره، مگر اینکه خود همستر توکن سوزی خیلی بزرگی شاید داشته باشه، یعنی تعداد سکه‌ای رو بسوزونه، یا اینکه اصلا قراره که تعداد سکه‌ای کمتری رو در واقع در گردش بازار قرار بده. به خاطر همین به نظر من این $1 خیلی نمیتونه جالب باشه، یه مقدار اغراق آمیز هستش. حالا اما قسمت جالب این پست این فرمولیه که اینجا قرار داده و خیلی هم جالبه و تو اولین نگاه گلدن کی خیلی داره تو چشم میاد و همطور که میبینید قبلش هم زبدر داره، یعنی اینکه اگر شما گلدن کی نداشته باشید و اینجا عدد 0 قرار بدید، هرچه در واقع اینجا شما ماین کردید 0 میشه. اینجا اومده گفته پرافیت رو تقسیم بر 1 میلیون میکنید، تعداد سکه‌هاتون رو تقسیم بر 100,000 میکنید، یعنی 5 تا 0 از تعداد سکه‌هاتون کم میشه، کل عدد به دست اومده ضرب در تعداد کلیدا، نهایتا هرچی به دست اومد تقسیم بر 100 میکنید. حالا میخوایم به فرض مثال یک اکانتی رو به صورت فرضی در نظر بگیریم و این عدد رو به دست بیاریم، ببینیم به چه صورت خواهد بود. حالا میخوایم یه اکانتی رو به صورت فرضی در نظر بگیریم و ببینیم که این عددی که میخواد بده چقدر میتونه درست باشه. بر فرض مثال یک اکانتیه که مثلا 800 میلیون سکه داره، پرافیتش 2 میلیونه و 4 تا هم کلید داره. ببینیم چند دلار بهش تعلق میگیره. خب اینجا ما پرافیتمون 2 میلیونه بر فرض، خب تقسیم بر 1 میلیون خب میشه خب 2 میلیون. اوکی، تعداد سکه هامون 800 میلیونه، 5 تا ازش صفر کم بکنیم میشه 8000. اوکی، میشه 8000. این از این. تعداد در واقع کلیدامون هم که 4 تاست. اوکی، خب نهایتا 2 ضرب در 8000 ضرب در 4 تقسیم بر 100 میشه نزدیک 640 تا سکه. اوکی، خب 640 تا سکه اگر قراره به این اکانت تعلق بگیره با قیمت $1 میشه $640. ببینید دوستان، این 640 تا سکه باز یه مقدار معقولانه هستش، اما با این قیمت واقعا یه مقدار دور از انتظاره که همون ابتدای کار با $1 بخواد لانچ بشه. بله ممکنه در آینده بعد اینکه لانچ بشه به $1 برسه، مثل نات کوین که بعد به رشد کرد و رشد خوبی هم داشت. من فکر میکنم این 640 تا مثلا با قیمت 20 سنت مثلا لانچ بشه و به کاربرا داده بشه، باز این مقدار عقلانی تر میشه و شما مثلا همین 640 سکه رو ضرب در مثلا 20 سنت بکنید میشه $128، یا 640 رو ضرب در 30 سنت بکنید میشه $192. اوکی، این باز یه مقدار عقلانی تر هستش، ولی اگه بخواد ابتدای امر با $1 در واقع بیاد لانچ بشه یه مقدار دور از انتظاره. خیلی دوست دارم که نظرتون رو در مورد این قضیه بدونم و بهم تو کامنت ها بنویسید که نظرتون در مورد این فرموله چیه، چقدر میتونه به واقعیت نزدیک باشه. از نظر من قیمتش یه مقدار بالاست، ولی فرموله بدی نیست و همونجور که دارید میبینید تعداد کلید اینجا موثره. شما 1% هم اگه فکر بکنید این فرمول درست باشه، خب کلیدا خیلی مهمه، قبلا هم گفتیم کلیدا ممکنه خیلی مهم باشه و حداقل اگر حال و حوصله استخراج کلید رو ندارید، حداقل یه دونه کلید داشته باشید که حداقل این سکه هاتون رو ممکنه با اون عدد 1 هیچ افزایشی پیدا نکنه، ولی حداقل 0 نشه و یه عدد 1 اینجا قرار بگیره و اینجوری حداقل ماینایی که قبلا انجام دادید از بین نخواهد رفت. اما نکته خیلی مهمی که توی سود اصلی در واقع خود این ایردراپ ها وجود داره، من توی بارها تو اکثر ویدیوها اعلام کردم، اون رشد قیمتی است که بعد از سازوکار لیستینگ رخ میده. وقتی پروژه موفق باشه و هولدراش بیان در واقع استقبال بکنن و از خرید علاوه بر این که اون ارز ایردراپ شده براشون، حالا توی جامعه بازخورد خوبی داشته باشه مثل نات کوین که الان میریم بررسی میکنیم چه اتفاقی افتاد برای چارتش، ممکنه برای همستر هم اتفاق بیفته. حالا اون $100 $200 که قرار به شما بده
ممکنه تا 4 برابر و 5 برابر افزایش قیمت داشته باشه که برای نات کوین این اتفاق افتاد. ببینید این چارت نات کوین هستش، صرافی بایننس. اوکی، حالا من تو ویدیو بعدی قراره که تحلیل کاملش رو برای شما قرار بدم و نقطه ورود و خروج دوستانی که حالا من قول دادم که یک ویدیویی تهیه بکنم بعد اینکه مدیریت سرمایه هولد ارزها رو ویدیوشو براتون گذاشتم. دوستانی که دوست دارن در این مورد اطلاعات داشته باشن این ویدیو رو این بالا میذارم، حتما اینو ببینید. مدیریت سرمایه هولد ارزها یعنی اینکه چطوری ارزها رو بخریم، چه ارزهایی بخریم و چطوری مدیریت سرمایه‌شون داشته باشیم. اوکی، چطوری سیو سود بکنیم، از این جور داستانا ویدیوش این بالا قرار میدم. و تو اون ویدیو قول دادم که تو ویدیوهای آینده من یه ویدیویی رو در واقع بسازم در مورد ارزهایی که حتی تو کیف پول خودم هست و 13 سال دارم هولد میکنم، اون ارزها رو به شما معرفی بکنم که شما بتونید یه سبد خوب در واقع ارز دیجیتال رو داشته باشید برای بولرانی که در آینده قرار اتفاق بیفته. حالا شاید بازی بچه‌ها بازم به من خورده بگیرن، از کلمات انگلیسی استفاده نکنید، حقم دارید. منظور اون افزایش قیمتیه که بازار توی ارز دیجیتال یه اصطلاحی داریم به نام بازار در واقع خرسی، بازار گاوی. بازار خرسی میشه بازار نزولی و بازار گاوی که بهش میگم بولران بازار سعودی هستش. تو اون بازار سعودیه این سبده بتونه بهترین راندمان رو برای شما داشته باشه. هرچند که ما توی بولران قبلی چند تا میم کوین خیلی خوب معرفی کردن که بالای 600-700% سود به بچه‌ها در واقع پرداخت کرد. حالا ببینید توی نگاه اول، حتی بریم تو تایم فریم دیلی، ببینید دوستان همون نگاه اول یک رشد باور نکردنی 4000% رو داشته. هرچند که اکثر صرافی‌ها سعی میکنن برای اینکه جلب توجه بکنن و تو اون جدول گینرهای صفحه اول هر صرافی میبینی یه گینر یه لوزر داره. اوکی، یک مقدار جلب توجه بکنن، ابتدای امر اون قیمت لیست یه مقدار خیلی پایین در نظر میگیرن. ببینید الان 307. اوکی، که یه مقدار قیمت به قیمت واقعیش برگرده، بعد مثلا اون درصد خیلی بیشتر رو نشون بده که یه مقدار داخل صرافی تو چشم بیاد، مردم بهش حمله ور بشن و بخرن، بگن ای چه ارزی 4000% افزایش قیمت داشته. و معمولا اکثر صرافی‌ها این شیطنت رو میکنن. حالا ما اگر اصلا این کندل رو هم در نظر نگیریم، بعد از اون اصلاح اوکی اومده به یک حالت تعادلی رسیده و قیمت 204 رو اگر ما اصلا بخوایم براش در نظر بگیریم، از همین نقطه ممکنه خیلی از دوستان فروخته باشن، اوکی، از بازار خروج زده باشن، اوکی. اما شخصی که صبر داشته و از قیمت 204 تا تقریبا 2 سنت قیمت رو نگه داشته، 500% بیشتر سود کرده. 500% یعنی بیشتر سود کرده. حالا شاید این سقف هم نگرفته باشه دیگه، حداقل 400% رو شاید گرفته باشه، اوکی، یا 250% رو گرفته باشه. بنابراین دوستان من حالا توی یه ویدیوی بعدی کاملا چارت رو بررسی میکنم. میخوام بگم سازوکار لیست شدن یک ارز به این صورته، بعد اینکه حالا یه سقفی رو زد، بعد اینکه اصلاح داد، مجددا مورد استقبال ممکنه قرار بگیره و افزایش قیمت داشته باشه. هرچند که بستگی داره به شرایط بازار و بولران بازار و بازار داره کم کم به یه بولران نزدیک میشه و حرکت سعودی بیت کوین هم شروع شده. شاید هم خود همستر منتظره که بازار اون بولران اصلی شروع بشه و در جهت سعودی بازار ارزشون رو در واقع بیان لیست بکنن و اونم یه کاتالوزی بشه برای اینکه شرایط خوب بازار روش تاثیر بذاره و رشد بیشتری داشته باشه. بنابراین نقطه کف قیمت و سقف قیمت و نقطه ورود و خروج بسیار مهمه توی ایردراپ ها. حالا شما اون ارز رو به خاطر میگم دوستان عجله نکنید به محض اینکه لیست بشه برید مثلا بفروشید و اینا، اوکی. اول اینکه این شادوها رو هیچکی نمیتونه بگیره واقعا. شما اگر می‌خواستین بفروشین همون اول همین نقطه ها میفروختید و از بازار خارج میشدید و خیلی هم خوشحال بودید. اما ببینید بعد تقریبا ببینید چند روز، یه روز، 2 روز، 3 روز، 4 5 6 7 8 9، ببین بعد 10 روز قشنگ اومده، بله دقیقاً 10 روز اومده یه سقف قیمتی رو بعداً ثبت کرده. پس ثبت بکنید، چارت رو مورد بررسی قرار میدیم ما، همونطور که
الان داریم نگاه میکنیم به چارت نات کوین. اگه همستر لیست بشه انشالله ما 100% چارتشو مورد بررسی قرار میدیم. هرچند که بله قبلا هم گفتم چارت ها معمولا در ابتدای لیستینگ خودشون اون پختگی رو ندارن، اون گذشته رو ندارن، نمیشه آنچنان تحلیلشون کرد، اما میشه تقریبا یک تحلیل کلاسیک ازشون ارائه داد، چون نمیشه واقعا پرایس اکشنی و به روش‌های پیشرفته تحلیلشون کرد، چرا که واقعا گذشته ای ندارن که بخوای در واقع در موردشون صحبت بکنی. بنابراین منتظر ویدیوهای بعدی باشید که من یه سبد ارزی دیجیتال خیلی خوب معرفی خواهم کرد. همچنین در مورد ایردراپ همستر بعد اینکه لیست بشه 100% ما چارتش رو بررسی میکنیم و نقطه ورود و خروج خوب بهتون میدیم. بچه‌هایی که میخوان بفروشن، بچه‌هایی که میخوان بخرن، این همین نات کوینی که لیست شده من تو ویدیوی بعدی کاملا نقاط ورود و خروج رو بهتون در واقع میام معرفی میکنم که به چه صورت عمل بکنید که بسیار سود بیشتری ببرید. خیلی خوشحال میشم که نظرتون رو در مورد این ویدیو و فرمولی که ارائه شده توسط آقای ساتوشی بنویسید و بنویسید که چقدر داخل اکانتتون، یعنی اکانتتون چقدر با این فرمول ارزش داره، آیا عقلانی میاد یا نه. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید واقع شده باشه. اگه اینجوری هست لایک کامنت یادتون نره. اگه علاقه‌مند به سرمایه‌گذاری دنیای ارز دیجیتال هستی و دوست داری اطلاعات بیشتری داشته باشی و از سبدهایی که قرار معرفی بشه که بیشترین بازدهی رو ازش دریافت بکنی، چنل رو سابسکرایب بکن، زنگوله کنارش هم بزن که اولین نفراتی باشی که از این تحلیل ها و اون سبدی که قراره معرفی بشه مطلع بشی. روز خوش، روزگارتون طلایی.